खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियां, होती ना आसान रब्बा याद भुलानियां हो। हारा दिल सजना वे, हारा दिल सजना वे, ओ सजना वे। بله من اینجام، بفرمایید آبجی زیبا. بیاین بخور عزیزم. در خونه باز بود، برای همین اومدم داخل. خوش اومدین. فکر میکردم شما مثل دخترام فکر میکنید که من باعث مرگ شکفته شدم. شاید از من عصبانی باشین. نه خیر، چرا اینجوری فکر کنم؟ راستش دختراتون شورش رو در آوردن. اینجوری بی احساس و ظالم هیچ وقت ندیده بودم. شکفته که هیچ وقت اینقدر سنگدل نبود و من خود شما رو هم هیچ وقت بد اخلاق ندیده بودم. پس داداش ابرار این دوتا به کی رفتن؟ همه تقصیرات از شماست. شما که میدونین دخترها امانت مردمن، نباید اینقدر ناز بارشون می آوردین. شما کاملا درست میگین. تقصیر واقعا از منه. به خاطر من خوشحالی زندگیشون چشم خورد که الان هر چی میگردم خوشحالی رو پیدا نمیکنم. ممکنه از حرف من بدتون بیاد، اما باور کنین وقتی اوضاع خونتون رو میبینم خیلی ناراحت میشم. وقتی شکفته تو این خونه بود من ندیدم حتی یه بار تو این خونه گرد و غباری روی چیزی باشه. و این طفل معصوم اگه الان بغل مادرش میبود داشت بازی میکرد. داداش ابرار، خواهرم به جای مادر محسوب میشه. این چه رفتاریه که حتی نمیخوان به این بچه معصوم یه نگاه بندازن؟ آخه تا کی میشه اینجوری پیش برد؟ بذار من باشون حرف بزنم. مؤمنه؟ آبده؟ چطوری دخترم؟ حالت چطوره؟ ببینم این مؤمنه کجاست؟ آبجی رفته دانشگاه، امتحاناتش شروع شده. آها که اینطور. خب اون مشغول امتحاناشه. اما تو که خونه ای مگه نه؟ شما این خونه رو به چه وضعی رسوندین؟ انگار که هیچ کس تو این خونه زندگی نمیکنه. دخترای شکفته چطور میتونن انقدر بی‌مسئولیت و بی‌احساس باشن؟ من از خود داداش ابرارم تعجب میکنم که همه کاراشو ول کرده و نشسته توی خونه. و اون طفل معصوم، اون یه جوری به نظر میرسه انگار تو یتیم خونه زندگی میکنه. شما که خواهرای اونین. خواهرم میتونه به جای مادر باشه. اون طفل معصوم که هیچی. حداقل به فکر بابات باش. اینجوری بی احساس بودن رو تا حالا ندیدم. حرف اول این که شما نیازی نیست تو مسائل خونه ما دخالت کنین، و دوم این که اگه اینقدر دلتون برای اون بچه معصوم میسوزه پس اونو بگیرین و ببرین خونه خودتون. نیازی نیست اینجا بیاین و منو نصیحت کنین. آره من بی احساسم. این مزخرفاتو دیگه تمومش کن. شما دوتا خواهرها دارین از آرامش و سکوت من سوء استفاده میکنین. این که من ساکتم به این معنا نیست که با مامانت یک جا خاک شدم. تا وقتی که من زندم هم از خودم مراقبت میکنم هم از بچم. فهمیدی؟ به کمک کسی نیاز ندارم. نمیدونم چرا مردم برای دختردار شدن دعا میکنن. من که خجالت میکشم شما دوتا رو دخترم میدونم که چیزی به اسم انسانیت تو وجودتون نیست. الان خوشحال شدین که توی خونمون دعوا را انداختین. حالا برین و توی خونه خودتون جشن بگیرین.
مؤمنه مشکل چیه؟ تو تا کی ازم فرار میکنی؟ اگه تو فکر میکنی اشتباه از منه حداقل بذار اشتباهمو جبران کنم. اینو به خاطر تو میگم، وگرنه میدونم من هیچ اشتباهی نکردم. آره میدونم که رفتارم درست نبوده، برای همین هم از تو معذرت خواهی کردم، هم از عابده و هم از عمو. پس مشکل چیه؟ مؤمن من میخوام همه چی مثل قبل بشه. حالا هیچی مثل قبل نیست، نه من، نه زندگیم و نه حتی خونم. وقتی من میرم خونه انگار دیوارای خونه منو میخورن. از اتاق مامانم وحشت دارم. اون بچه هر لحظه گریه میکنه و من دلم میخواد برم ببینمش، بغلش کنم، اما صدای اون، صداش منو یاد مامانم میندازه. یه جوری به نظر میرسه که انگار از یه دردی رنج میبره. لطفاً مؤمنه، میدونی که زندگی خیلی کوتاهه. چیزی که الان هست این زندگیه، بقیه هم همش یه فرضی است. آره تو درست میگی. آدما به چه چیزایی که فکر نمیکنن. اما خداوند یه کاری میکنه که حتی حدسش هم نمیتونستیم بزنیم. من باید برم روحام. من نمیخوام تو راهی قدم بذارم که اونجا از مامانم فقط خاطرات بد دارم. مامانم به خاطر این ازدواج جونشو از دست داد. این حرفای مزخرفو نزن. مرگ و زندگی دست آدما نیست، این همش تصمیم خداونده. فکر کنم باید برم. اگه خاله بتول بفهمه خیلی ناراحت میشه. اون همینو گفت که بعد از این همه بی‌آبرویی بازم ولت نکردم. واقعیت هم همینه. نه خودت منو ول میکنی نه خاطراتت. من هر چقدر تلاش کنم فراموشت کنم، اما قلبم همه تلاشمو بیهوده میکنه. قسم میخورم مؤمنه، من میخوام همه چی مثل قبل بشه، میخوام همه چی رو درست کنم. برای من تویی که اولویت داری و مهمی، بقیه همه بعد از تو قرار دارن. ولی برای من ارزش و احترام از همه چی مهمتره. من چطور میتونم مامانتو قبول کنم و پیوندی رو بپذیرم که اونجای مامانم بشه؟ اون پیوندی که مستحق احترامه. منو ببخش. من با مامان حرف میزنم. از این خونه بریم آبجی. ما چرا اینجا زندگی میکنیم وقتی تو این خونه برامون ارزشی قائل نمیشن؟ بابا امروز جلوی خاله زیبا آبروی منو برد. اون میاد حرف بارمون میکنه و میره. مشکل اون چیه؟ چرا اصلا توی زندگیمون دخالت میکنه؟ چت شده عابده؟ کجا میخوای بریم؟ هر جایی میریم ولی اینجا نمیمونیم. این فقط بابای پسرشه. ناراحتی و غم ما اصلا براش مهم نیست. امروز اون همه ی حرمت‌ها رو از بین برد. مگه بابا چه شده؟ چرا عصبانیت پسرش رو ما خالی میکنه؟ میرم باهاش حرف بزنم. حرف زدن با اون هیچ فایده ای نداره. اون فقط به حرف دلش گوش میده و تو دلش جای اون پسر است. ما زمانی پیوندمون باهاش تموم شد که مامان مرد. عابده من نمیتونم تو این خونه بمونم آبجی. من با خاطرات مامانم نمیتونم زندگی کنم. این پدرم که دیگه پدر نیست. تو عقلتو از دست دادی؟ چی داری میگی؟ کجا باید بریم؟ نه خونه ای نه پناهگاهی. بریم تو خیابون بخوابی؟ حرفمو گوش کن. به جز این خونه ما دیگه هیچ جایی رو نداریم عابده. لطفاً احساساتی نباش.
تو داری اینجوری هم خودتو اذیت میکنی هم منو. من احساساتی نیستم آبجی، واقعیت رو میگم. من هر جایی میرم، یا خوابگاه دانشگاهم یا یه خوابگاه دیگه میرم. اینجا نفسم میگیره، نمیتونم اینجا بمونم. نمیتونم صورت بابا رو ببینم. تو اگه با هم نمیایی خودم میرم. تو دیوونه شدی؟ اینو بده من. بشین اینجا، ساکت باش و هیچی هم نگو. ببین، حرفمو گوش کن. اینجا خونمونه، همینطور خونه مامان. ما از اینجا هیچ جا نمیریم. این توهم توه آبجی. این حرفا با مامان خاک شد و این خونه بابا بود و الانم خونه پسرشه. دخترها هیچ خونه ای ندارن. مامان میگفت مگه نه؟ الان این حرفا رو درک میکنم. مامان که بمیره درای رحمتم بسته میشه. دخترها دیگه هیچ پشتوانه ای ندارن. آبده. این خونه ما نیست. نه آبده، گریه نکن عزیزم، گریه نکن. این خونه ما نیست. بس کن، آروم باش. آروم باش. این دیگه چیه نوشتین؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. ای بابا پسرم، تو آخه امروز چت شده؟ این آخرین پوشکیه که من برات عوضش کردم. دیگه پوشکی نموند. ساکت باش، آروم باش پسر. سمی عزیزم آروم بگیر، صبر کن، من با آبجی با خبر بدم. اوه گوشیشم که اشغاله. پسرم چرا باباتو شرمنده میکنی؟ اون خواهرات که میبینی وقتی منو تو این وضع ببینن خیلی خوشحال میشن. قبلا که اینجوری نبودن. بیا بقلم، بیا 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 بیا. نه عزیزم، نه پسرم. الو آبجی زیبا، من خیلی عذر میخوام. میشه یه لطفی در حقم بکنی؟ سمی خیلی گریه میکنه، فکر کنم حالش خیلی خوب نیست. میشه شما بیاین خونمون؟ من نمیدونم که باید چی کار کنم. خیلی لطف میکنید، ممنونم ازتون. نه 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 عزیز. آبده، دیگه به خودت بیا عزیزم. از فردا دوباره برو دانشگاه. اگه ما گریه کنیم مامان ناراحت میشه مگه نه؟ اون فقط جسمش نیست، ولی میتونه همه چیزو حس کنه. آفرین آبجی، حرفمو گوش میدی؟ ازدواجتو خیلی عقب ننداز. مامانم وقتی خوشحال میشه که تو حداقل ازدواج کنی. داداش روحام دانشگاه میاد مگه نه؟
بهش انقدر بی‌محلی نکن که ازت دور بشه. من نمیخوام در مورد ازدواجم با روحام فکر کنم. دور شدن اون برای من بهترین گزینه است. همه ی عمر نمیتونم سوار اون کشتی بی‌اعتمادی بشم که نه راه برگشتی داره و نه راهی برای جلو رفتن. بزرگترین بی‌اعتمادی اینجاست آبجی، تو این خونه. 2 ماهه که مامان رفته. یه بار شده بابا کنارمون بشینه، با همون حرف بزنه. خب ما هم کنارش نشستیم. همه ی مسئولیت ها رو گردن اون انداختیم. اونم تنها مونده مگه نه؟ مامان و بابا غم و خوشحالیشون رو با هم بودن. اونم خودشو تنها حس میکنه. منم همینو دارم میگم. تو خونه ی خاله بتول حداقل داداش روحام کنارته، شریک و غم و خوشحالیته. با وجود اون تو دیگه به چیزی نیاز نداری. داداش روحام خیلی خوبه، حتی بیشتر از بابا. اون دل بزرگی داره. اون همیشه کنارمون بود، با همون گریه کرد، عصبانی شد و دعوامون کرد. اون خیلی بهمون کمک کرد. عابده لطفاً، با احساساتی شدن نمیشه درست تصمیم گرفت. بذار امتحانم تموم شه. یه جای خوب برای کار پیدا میکنم و همه چی خوب میشه. هیچی خوب نمیشه، حالا میبینی. من فکر کردم که چطور همه چی رو درست کنم. اگه زندگی ما رو تو این امتحان انداخته، پس ما باخت و قبول نمی کنیم. چون مامان شرمنده میشه و مردم پشت سرمون حرف میزنن. ما نباید بذاریم مامان آبروش بره. تو اگه خوشحالی مامانو میخوای، پس ازدواج کن. بعد از اون دیگه هیچی ازت نمیخوام، قول میدم. عابده، اینم که همش گریه میکنه. تو کجا میری؟ میخوام درو ببندم، تحمل شنیدن صداشو ندارم. چی کار کنم؟ سمی گریه نکن عزیزم. صبر کن عزیزم. بیا بغلم. بیا عزیزم، بیا پسرم. گریه نکن. نه گریه نکن عزیزم، گریه نکن. جوری گفتین خودتو با عجله برسون که من ترسیدم. همه چی خوبه مگه نه؟ خوب نیست. نمیدونم این بچه چش شده. این خیلی گریه میکنه. یه بار ببینینش. ولی تا عصر که کاملا خوب بود. خب به هم بگین که این شیرشو خورده. آره من اینو ببینم. نکنه دلش درد میکنه. بیا ببینم عزیزم. من که از چیزی سر در نمیارم آبجی زیبا. شیر میخوره دوباره برمیگردونه. حالا من به این یه ذره بچه چه دوری بدم؟ شما یه توصیه بهم بدین که من چی کار کنم؟ من فکر میکنم شما مریض شدین داداش ابرار. شیشه یه شیرشو برام بیارین. شیر دادن بچه‌م برای خودش اصولی داره. شکفته اگه میبود حتما بهتون میگفت. چشم داداش ابرار، یکی از لباسای تمیزشم بهم بدین. من باید عوضش کنم. چشم. بعدش باید یه بار ببرینش پیش دکتر. از کثیفیه که بچه بیمار میشه. اگه دکتر اینو بفهمه خیلی عصبانی میشه. راستی پیشتون روغن بچه یا پودر بچه هست یا همینجوری دارین میگذرونین؟ هرچی که هست جلو روتونه آبجی زیبا. خودتون ببینید. من که اصلا خودم نمیفهمم چی کار کنم. این قدیم بچه کوچولوه. اینم از لباسش. بفهمید. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. داداش ابرار،
اگه بدتون نیاد یه حرفی هست که میخوام بهتون بگم. این خونه و این بچه به یه زن فهمیده نیاز داره. این خونه چرخوندن و بچه بزرگ کردن در توان یک مرد نیست. بعضی کارا مخصوص زناست. اینو که درست میگین. من با 1-2 نفر حرف زدم. انشالله امیدوارم که یه دایه خوب پیدا کنم. خیلی وقته که حتی سر کارم نرفتم. همه نظم و اصولم به هم ریخته. دایه که دایه است. اون چطور میتونه به جای مادر باشه؟ این ماجرا دیگه ادامه داره داداش ابرار. نمیفهمم که باید چی کار کنم. یه زن خوب رو شما سراغ دارین؟ که هم مواظب خونه باشه و هم مراقب این بچه؟ ببینین، شاید از پیشنهاد من بدتون بیاد، اما داداش ابرار از دختراتون که هیچ کاری بر نمیاد. اگه غیر از این بود من این حرفا نمی زدم، اما این واقعیت. این بچه به خود مادر نیاز داره. بیمارستان، دکتر، این موضوعات که کلن جداست. قضیهش فرق میکنه. به نظرم شما باید ازدواج کنین. تو چه شده آبجی؟ مامان چرا رفتی؟ یه بار به این فکر کردی که ما بدون تو چی کار کنیم؟ چی شده آبجی؟ چی شده بگو. بابا چیزی بهت گفته؟ باز این خانه زیبا اومده، اون یه فتنه‌ای به پا کرده. الان میرم حسابشو میرسم. بده. نه، اون هیچی نگفته. فقط وقتی نزدیک اتاق مامان میرم داغ دلم تازه میشه. داغ دل منم تازه میشه آبجی. تو بابا رو دیدی؟ دیدی اتاقو به چه وضعی رسونده؟ آبجی آروم باش آبجی، هیچی نیست. همه چی خوب میشه. باشه استراحت کن. خدا ابرار رو همیشه توی امتحان میندازه و آزمایشش میکنه. من خیلی نگرانشم. نمیدونم الان تو چه حالیه. از اول مسئولیت 2 دختر کم بود، حالا تو این سن مسئولیت این پسرم رو دوشش اومده. کاملا درست میگین. بعد رفتن خاله شکفته تو اون خونه بیشترین صدمه رو مومنه دیده و من بهش کمکی نکردم. این چه جور نامزدیه بابا؟ شما لطفاً به مامان بگین بیشتر از این ازدواج عقب نندازه. ببینم مگه مسئولیت همه آشنا و فامیلمون رو دوش ماست؟ من فکر میکردم بعد این همه اتفاق تو از این ازدواج منصرف میشی. اونا هر بار تو رو تحقیر میکنن و تو هر بار خودتو بی ارزش میکنی و میری اونجا. مامان من نمیخوام باهاتون بحث کنم، اما این وصلت برای من مثل لیوان شکستنی نیست که یه ذره صدمه ببینه و بشکنه. تو اصلا آبروی ما برات مهم نیست، نه؟ فقط به فکر اون وصلتتی. همون آبرویی که انقدر براتون مهمه، همون آبرو رو گاهی به دیگرانم بدین.
الو. سلام داداش روحام. چطورین؟ من خوبم آبده، تو چطوری؟ آبجی حالش خوب نیست و داره استراحت میکنه. چی شده مگه؟ رفته پیش دکتر؟ وقتی با هم حرف نمیزنه چطور بفهمم که چی شده؟ من الان خودمو میرسونم تا با همونو پیش یه دکتر ببریم. نه شما نیازی نیست بیاین. من بهش مسکن دادم، یه خورده استراحت کنه کاملا خوب میشه. فکر کنم شماها کلا من از زندگیتون حذف کردین. من خسته شدم از بس تنهایی جنگیدم، حداقل تو کمکم کن. آبده لطفاً چراغو خاموش کن. من خوابم میاد، میخوام بخوابم. اتفاقایی که افتاده همش به خاطر کارای شماست. شما همیشه طرفداری اونو میکنین و اونم روز به روز داره از کنترلم خارج میشه. بهش بفهمون که منم مادرشم، تا یه حدی میتونم مراعاتش بکنم. اینا همش تقصیر خودته بتول. تو همیشه اونو اذیت میکنی. اون الان دیگه بزرگ شده. حرفایی بهش نزن که عصبانیش کنی. پرونده شگفتم دیگه بسته شده. محض رضای خدا اونو ببخشش. شما چی میخواین بگین؟ منظورتون از این حرفا چیه؟ که من یه زن ظالمم؟ این که من دشمن خوشیای پسرم هستم؟ آره؟ اینو من هنوز نفهمیدم که تو کی دشمن کسی میشی و کی دوسته اون. چرا انقدر از ابرار و خانواده‌اش متنفری؟ چه مشکلی باهاشون داری؟ بتول، اگه تو اجازه بدی تو این خونه همه میتونن خوشحال باشن، ولی برای این کار تو باید اول کینه ها تو فراموش کنی. شما چی میخواین بگین؟ منظورتون از این حرفا چیه؟ وقتی رفتارای اون دختره دیوونه آبده یادم میاد حس میکنم خونم به جوش اومده. ببین بتول، قرار عروس تو مؤمنه باشه نه آبده. آقا عرفان، خواهرها خیلی رو هم دیگه تأثیر میذارن، شما اینو بفهمین. هنوزم برای هیچی دیر نیست. هنوزم فرصت دارین با روحام حرف بزنین که رویای وصلت کردن با اون خانواده رو از سرش بیرون کنه. میفهمین چی میگم؟ خانم، من هنوز نتونستم به تو بفهمونم چطوری به دیگران بفهمونم. تو فقط کافیه یکی دشمن خودت بدونی. اون وقت دلت میخواد کاری کنی که دستتو دور گردنش بندازی و اونا رو خفه کنی. محض رضای خدا بس کن. چی میشه؟ چی میشه اگه همه رو ببخشی به خاطر خدا؟ آبجی زیبا، شما 10 دقیقه دیگه نگهش دارین. این داروها رو از اینجا پیدا نکردم، باید از داروخونه اونورتر بگیرمش. باشه داداش ابرار، شما از داروخونه این داروها رو بگیرین. وقتی اومدین من میرم. شما که میدونین من نمیتونم تا شب دیر وقت اینجا بمونم. نایلا هم تو خونه تنهاست. من خیلی زود برمیگردم. ببخشید من شما نمیتونین چلتون رو ببینین؟ متاسفم. بهتر نیست چشاتون رو باز کنین؟ چقدر زورش زیاد بود. فهیمه؟ تو اینجایی؟ تو فهیمه ای نه؟ زیبا؟ وای خدای من، تو چطوری؟ من کاملا خوبم. خیلی وقته که ندیدمت. ببین همین که دیدمت شناختمت. تو اصلا عوض نشدی. باور کن از دیدنت خیلی خوشحال شدم. اصلا باورم نمیشه که اینجا دیدمت. تو اینجا چی کار خیلی خوشحال شدم. ترسین چرا باید عوض بشم که میگه عوض نشدی؟ تو بگو چطوری؟ اینجا چی کار میکنی؟ بچه کیه؟
ای نگو که نوه‌دار شدی. این حرفو نزن. راستشو بگو این قضیه چیه؟ نه خیر، من اصلا نوه‌دار نشدم. اونقدرام پیر نشدم که بخوام به این زودی نوه‌دار بشم. نه باید هم بشی. این بچه یه پسر همسایه‌مون داداش ابراره. همون داداش ابراری که الان باش تصادف کردی. ای بابا خیلی زور داشت. پس همونه. خب اون مگه چی کارته؟ نکنه اون از فامیلاتونه. راستشو بگو مامان این بچه کجاست که تو با خودت آوردیش بیرون؟ نه بابا فامیلمون نیست. من با مامان این بچه یه روزی دوست صمیمی بودم. مامانش موقع زایمان فوت کرد. به عنوان یه همسایه باید یه کاری کنم. باور کن فهیمه، انقدر خستم که اصلا نمیتونم رو پاهام وایستم. باورت نمیشه چی میکشم. وای میتونم درکت کنم. راستی همین یه بچه هست یا بچهای دیگه هم داره؟ 2 تا دختر جوونم داره. خدا بچه های این دور زمونه رو به راه راست هدایت کنه. اصلا مراقبش نیستن، حتی حاضر نیستن بهش نگاه کنن. میگن به خاطر این بچه مامانمون فوت کرده. میفهمی چی میگم؟ برای همین این بنده خدا خیلی ناراحته. راستی این بچه چه شده؟ هم دل درد داره و هم تب شدید. خیلی حالش بده. بریم من معاینش میکنم. بیا. خدا خیرت بده. خدا تو رو رسون برامون. اینا کجا رفتن؟ نکنه سمی خیلی مریض شده باشه. خدایا. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. زیبا، اول اینکه بچه از بدو تولدش ضعیفه. دوم اینکه ناراض هم هست. ببین، مراقبت از یه بچه ضعیف و بدون مادر خیلی سخته. من فکر میکنم به جای آوردنش به این بیمارستان باید به یه متخصص اطفال نشونش بدی. چرا؟ مگه موضوع جدیه؟ شما الان چی گفتین؟ این خوب میشه مگه نه؟ ای بابا داداش ابرار، شما چرا نگران میشین؟ این که بچه اولتون نیست. خوب میشه، شما نگران نباشید. خوب شد که به موقع آوردینش بیمارستان، وگرنه ممکن بود به خاطر کمبود آب خدایی نکرده جونش رو از دست بده. خب این از لطف آبجی زیباست، وگرنه من اصلا حواسم نبود. حالا باید حواستون باشه. آقا ابرار، پسرتون خیلی ضعیفه و اینکه به مراقبت خیلی جدی نیاز داره. راستش من الان شیفت شب دارم، ولی هر روز ساعت 4 پیش یه متخصص اطفال مشغول به کارم. اون خودش هم مادره، دستش هم ماشاءالله خیلی شفا بخشه. شما این بچه رو اونجا بیارین، اونجا بچه رو معاینه کامل میکنن. توصیه منم همینه. فهیمه درست میگه. الان این بچه ممکنه هر زمان به یک دکتر نیاز داشته باشه. شما یه کاری کنین داداش ابرار، شماره تلفن و آدرس اون دکتر رو بگیرین، فردا بچه رو ببرین پیشش. خب زیبا، من بهت میگم چجوری داروها رو بهش بدی. الانم یه سرم بهش وصل میکنم. داروی زیادی نمیخوام بهش بدم، چون مطمئناً فردا دکتر معاینش میکنه، نسخه‌ش رو میده. سمی پسرم عزیزم، من بهتون آدرس دکتر و شماره تماسمو میدم، باشه؟ قبل از اینکه بیاین حتما بهم زنگ بزنید، چون اونجا خیلی شلوغه. زیبا، من خودم از قبل براتون نوبت میگیرم. خیلی ممنون، خیلی لطف کردین.
بابا از دیشب خونه نیومده. گوشیشم خاموشه. لطفاً تو از نایلا بپرس. من از کسی چیزی نمیپرسم. بابا خودش باید میگفت که کی میره و کی قراره برگرده. اما نه، اون فقط به فکر پسرشه. اون بیچاره از دیشب حالش خوب نیست. نمیدونم الان تو چه وضعیتیه. اوف، ای بابا آبجی، تو نمیخواد نگران باشی. بابا خودش به اون فکر میکنه، تو به فکر خودت باش. حرفمو گوش کن. با داداش روحام زیاده روی نکن. دیشب صداش خیلی گرفته بود. اون هنوز دوستت داره. چطور فراموش کنم که اون پسر خاله بتوله؟ ای بابا آبجی، خاله بتول مرض خودشیفتگی داره. اینجور آدما غیر از خودشون کسی براشون مهم نیست. من اگه به جای تو بودم دلم براش میسوخت و به دیوونه بازیاش اهمیتی نمیدادم. میدونی مشکل کجاست؟ که من مثل تو نیستم. تو خواهر قوی و هیتلر منی. وقتی خدا تو رو خلق میکرده خیلی آروم و سر فرصت این کارو کرده، مثل یک شاهکار زیبا. این که درسته. میدونی آبجی، تو این زمونه شرافت و مظلومیت به درد نمیخوره. هر چقدر که بد اخلاق باشی مردم بیشتر ازت میترسن و تلاش میکنن دور بمونن. یادت هست چطور مادر شوهرتو فراری دادم؟ میخوای بگی عصبانیت خاله بتول و روحامو فراموش کردی؟ من این چیزو یادم نمیمونه. تو میخوای زندگی کنی پس تو یادت باشه. فکر کنم بابا اومد. و اگه داداش روحام باشه چی؟ بله. سلام علیکم. علیک سلام. راستش یکی به من آدرس اینجا رو داده که برای بچه به دایه نیاز داریم. گریه کردن تو تقدیرشه. تنهاش بذار. تو یکی با من حرف نزنی این برات بهتره. खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियाँ, होती ना आसान रब्बा याद भुलानियाँ। DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.